اگه دنبال یه بازی رایگانین که اونو با رفیقاتون آنلاین بازی کنین ولی از بازی‌های بتل رویال خسته شدین، ادامه این ویدیو رو ببینید. تو این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه بازی دفاینال رو یه بررسی کامل بکنیم و ببینیم که چرا تجربه اون به شدت توصیه میشه. دفاینال بازی جدید شرکت امبارکه که شما اون رو میتونین از طریق پلتفرم‌های پلی‌استیشن، ایکس باکس و یا حتی استیم بازی کنین. خوبی که داره گیم حالت کراس پلتفرم رو داره که شما میتونین از طریق بر فرض مثال پلی‌استیشن با رفیقاتون روی پی سی یا ایکس باکس پلی بدین و حجم حدودی بازی 15 گیگه و واسه کسایی که میخوان بازی رو روی پی سی تجربه کنن حداقل سیستم مورد نیاز اینیه که روی تصویر میاد. دفاینال یه بازی آنلاین شوتر اول شخصه که شما داخل هر مچ توی یه مپ نسبتا بزرگ قرار میگیرین و به رقابت با 3 تا تیم دیگه میرین و اینجوریه که هر تیمی که بیشترین امتیاز رو جمع‌آوری بکنه برنده میشه و در نهایت دفاینال بازی میشه. بازی از 3 تا کلاس متفاوت لایت، مدیوم و هوی تشکیل شده که هر کدومشون ابیلیتی و گان‌های متنوعی رو دارن و به واسطه همین تنوع شما میتونین داخل گیم اتفاقهای جدید و جذابی رو رقم بزنین و گیم به شدت رقابتی و وابسته به هم‌تیمی‌هاتونه. بازی از یه سیستم شخصی‌سازی خیلی جالب و جذاب برخورداره که شما میتونین داخل اون از رنگ مو، مدل مو تا رنگ چشم کرکترتون و حتی تمام لباسا و آوتفیت کرکترتون رو شخصی سازی بکنین و داخل گیم شما میتونین ایموتای متنوعی رو استفاده کنین تا حدی که حتی میتونین ریلود کردن هر گان رو هم شخصی سازی بکنین، نوع انجام شدنش رو. و یه چیز خیلی جالبی که داشت که برای خودم جدید بود این بود که شما میتونین حتی یه حیوان رو واسه اون کرکترتون بخرین و اپلای کنین که روی شونه مثلا کرکترتون میاد که یه خورده میتونه جالب باشه و شخصی سازی ها رو خیلی متنوع و جذاب میکنه. داخل استوری گیم هم میتونین کلی آیتم و اسکین های متفاوت رو بخرین که خیلی واسه خود من بعضیاشون جالب و جذاب بودن. گیم یه طراحی اسکوید گیمی داره کلا و جالبی که داره اینه که شما اگر یه آیتم رو بر فرض مثال خریدین واسه یه دونه هیرو مثلا یه لباس، اونو میتونین روی تمام هیروهای دیگه‌تون یا حالا اپراتورهای دیگه‌تون اپلای بکنین و نیاز نیست که واسه هر کلاس برین خرید جداگونه بکنین که این خب واسه ما بازیکن‌ها خیلی میتونه مهم باشه. بازی از مودهای مختلفی تشکیل شده، تا الان 4 تا مود متفاوت داره که داخل همه اونها شما باید بیشترین میزان امتیاز رو جمع بکنین و در نهایت تیم اول بشین و برنده شین. بازی یه مود رنگ داره که خب خیلی رقابتی تر و سخت تره و همونطور که اول ویدیو گفتم بازی بتل رویال نیست و شما هر باری که بمیرین 20 ثانیه تا 30 ثانیه بعدش ریسپان میشین و دوباره میتونین به ادامه بازی بپردازین. ولی خب بازی بتل پس هم داره که برای طرفدارای این سبک میتونه جذاب باشه. بازی تا الان 3-4 تا مپ متنوع داره که هر کدومشون داخل شب و روز جریان دارن که شما داخل این مپ میرین واسه رقابت و بالا تماشاچی‌ها نشستن و شما رو نگاه میکنن. یه چیزی شبیه گلادیاتورهای قدیمه ولی خب به سبک جدید و خیلی مدرن تر. نکته خیلی جذابی که بازی داره که داخل تامنیل ویدیو هم پیدا بود، سیستم تخریب پذیری به شدت بالای بازیه که تقریبا میتونم بگم 90% فضایی که داخل مپ هست و شما میتونین تخریب بکنین به جز زمین که دیگه زمین بازی اگه اون تخریب کنین زمینی وجود نداره و یه سری لوکیشن های خاص مثلا آسانسورا یا یه سری آیتم های خیلی خاصه و به واسطه همین سیستم تخریب پذیری و کلاس های متنوع و تیم ورک واقعا یه جوری شده گیم که اصلا ازش خسته نمیشین. من خودم چندین ساعت پی گیم رو پلی دادم و واقعا از پلی دادنش خسته نشدم، با اینکه گیم چند نوع بیشتر مود نداره ولی واقعا به شدت جذاب بود واسه خود من و واسه منی که چندین سال اخیر رو مدام گیم های بتل رویال زدم دیگه واقعا حوصله یه گیم بتل رویال دیگه ای رو نداشتم و این گیمی بود که دوباره منو مشتاق کرد به پلی دادن گیم های آنلاین. و گیم یه چیزی بین ایپکس و رینبو سیکس سیج که تقریبا میشه گفت ترکیب این دوتاست، ولی چیزی که من خودم معتقدم یه چیزی ترکیبی از کال آف دیوتی بتلفیلد حتی داخلش داره
که خب این خیلی خوبه به نظر من. موومنت گیم یه چیزی واقعا مشابه و شبیه به اون چیزی که شما داخل ایپکس دیدین، خیلی روون و فسته و نه خیلی سریع که اذیت بکنن انمیا شما رو، نه اونقدر کنده که خسته بشین. ولی با همه این تفاصیل نسبت به نسخه کلوز بتای گیم که چند ماه پیش ریلیز شده بود، یه ذره گیم موومنتش کنتر شده که حالا شرکت سازنده گفتن اینو قراره فیکس بکنیم در آینده، که این نوید اینو میده که به شدت پشتیبانی میکنن از گیمشون. تا اونجایی که من دیدم حتی داخل نسخه بتای بازی خود دیولپرها داشتن اونو تجربه میکردن در کنار پلیرهای دیگه و از نظرات و انتقادهای اونا استفاده میکردن و خودشون راجع به این گیمی که ساختن به شدت مشتاقن. و مشکلی که گیم میتونه داشته باشه اینه که یکم بازی سخته واسه اونایی که شاید دوست دارن بازیای راحت تر بکنن، شاید خیلی جذاب نباشه. ولی یه جوریه که گیم اگه یه ذره پلی بدین با انواع مختلفی از کلاسایی که داره، شما میتونید راحت با گیم آداپت بشین و اونو تجربه کنین و ازش لذت ببرین. ولی خب خیلی مهمه که یه چند تا همتیمی خیلی خوب داشته باشین داخل گیم، چون واقعا نتیجه مچ رو تغییر میده اگه همتیمیاتون بد باشن یا خوب باشن. و نکته دیگه که وجود داره، گیم یه ذره باگای خیلی کوچولو داره که من خودم تجربهشون کردم، اگه بتونم واسهتون نشون میدم یه سریاشو، ولی خیلی باگاش کمه و اونم به خاطر اینه که گیم هزینه ساخت بالایی نداشته. یکی دیگه از مشکلایی که میتونیم به اون اشاره بکنیم کمبود مودهای بازیه که تا فعلا 4 نوعه که خیلی نسبتا شبیه به همن، ولی چیزیه که ما تا حالا مثال اون رو داخل گیم‌های مشابهش تجربه نکردیم. لااقل تا اینجای کار خودم خلاقیتشون رو دیدم و متوجه این شدم که خیلی سعی نکردن از روی گیم دیگه اسکی برن. اگر حالا شما یه گیم دیگه دیده بودین که حالا مودا شبیه این بود، واسه من حتما بنویسین. از اون طرف به واسطه اون کلاس هایی که داره در آینده شاید خیلی دیولپرها و سازنده ها نتونن گان ها و ابیلیتی متنوعی رو به گیم اضافه بکنن، چون یه ذره محدودشون میکنه. نمره کلی من واسه گیم 9 از 10. اون یه نمره ای هم که کم کردم به خاطر این بود که گیم یه خورده تنوعش داخل هر بخش کمه که واسه شروع خیلی خوبه به نظرم. ولی خب این جنرال اگه بخوایم با گیم های بزرگتری مقایسهش بکنیم که بازم کار اشتباهیه، این یه نمره رو از دست میده. و اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد چنل منو حتما دنبال کنین. دمتون گرم و خدا نگهدار.